میدونی اسمیر، میگن که اگه حنا رو دست دختر خوب بمونه شوهرش خیلی دوستش داره. چه حرف چرتی؟ من شوخی نمی کنم، جدی میگم. زویا، تو با این که انقدر تحصیل کرده ای اما هنوز حرفای بیخود و باور میکنی. بهتر نبود که با یه دختر دیپلمه تو فامیل عروسی میکردم؟ اگه اون همچین حرفی به من میزد انقدر ناراحت نمیشدم که تو داری میزنی. خب عروسی کن، هنوزم دیر نشده. نه عزیزم، الان خیلی دیر شده. تو عقل و دلم و ازم گرفتی و الان فقط یه جسم خالیه. من نمیذارم تو جایی بری. اسمت الان رو دستمه. آره خب به خاطر تو یه ذره پاک شده. خودم باید پیداش کنم. من هم تو رو پیدا میکنم و هم اسممو. چیزه گوش کن. من فردا میرم آرایشگاه آماده بشم. بعدا نگی چرا به هم نگفتی یا؟ زویا داری ازم میپرسی یا به هم میگی؟ دارم بهت اطلاع میدم. اگه قبول نکنی فردا بدون هیچ آرایشی پا میشم میام. خودت خوب میدونی که من این کارو میکنم. خواهشان عزیزم، اینا رو نگو. به خاطر اینکه شب عروسی فقط یه بار میاد و شوهر میخواد زنشو تو اون شب خوشگل و مرتب ببینه. وگرنه شوهر بیچاره کل زندگی باید قیافه زنشو تحمل کنه. زویا لطفاً از حرفام ناراحت نشو عزیزم. فردا حتما آرایشگاه برو، ولی یه قولی بهم بده. بعد از عروس شدن لطفاً صورتتو از همه بپوشون. میخوام اول از همه صورت زیباتو من ببینم. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا